به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتون هستم با یکی از خاص‌ترین و زیباترین طرح‌های قلاب بافی که قرار هست اون رو با هم ببافیم. این مدل یک تلفیقی از نقش‌های سنتی که با تکنیک موزاییکی اون رو بافت زدم و نتیجهش همینطور که می‌بینید یک کار بسیار چشم نواز هست و بسیار کار خاصی هست که میتونه به عنوان خودش به تنهایی به عنوان شال گردن از اون استفاده کنید. در انتهای کار میتونید یه ریشه هایی به اون آویزون کنید، یک شال فوق العاده زیبا رو بهتون بده. اگه فکر میکنید عرض کار کم هست میتونید یک تا دو رژ بالا پایین کار رو ساده بافی رو ادامه بدید تا طرحمون هم خاص‌تر و زیباتر به چشم بیاد. یا به عنوان حاشیه پتود از اون استفاده کنید که من قبلا مدل مختلف بافت موزاییکی رو از همین مدل رو تقریبا به همین صورت آموزشش رو براتون گذاشتم. لینکش رو اون بالا براتون قرار میدم. دوست داشتید اون ویدیو رو هم ببینید میتونید این مدل رو به همراه اون مدل و بافتای موزاییکی دیگه کنار هم قرار بدید و یک پتوی زیبای موزاییکی داشته باشید، یا اینکه به عنوان حاشیه پتو استفاده کنید و به عنوان رومیزی رانر حاشیه لباسا میشه از این کار زیبا استفاده کرد. عرض این کار رو بهتون بگم. این کارمون در عرض 13 سانتی متر هست. حالا طول کارم که بسته به کاری که شما انتخاب میکنید میتونه متغیر باشه. خب اگه عاشق اینجور کارهای سنتی و زیبا هستی و دنبال یه بافت متفاوت میگردی، پس تا آخر ویدیو حتما با من همراه باش، چون قراره با هم دیگه مرحله به مرحله این آموزش رو ببافیم و کار به این زیبایی رو با هم خلق کنیم. و قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید اون رو سابسکرایب داشته باش تا آموزش های جدید ما رو از دست ندید و اون زنگوله رو هم فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم سراغ آموزش. خب قبل از شروع بافتمون ما باید بدونیم چه تعداد باید زنجیره بزنیم برای کارمون. ببینید دوستان، به این صورت خیلی راحت میتونید اون تعداد مورد نظرتون رو به دست بیارید. برای شروع بافتمون ابتدای بافت و انتهای بافت، حالا هر چقدر که قد کارتون هست، شما میایید اینجا رو 13 یا 14 تا زنجیره میزنید. هم ابتدای بافت هم آخر بافت باید 13 یا 14 تا زنجیره بزنید. بعد از اون این الگو تکرار میشه. ابتدا پس 13، آخر 13 یا 14. اینی که میگم تکرار میشه، یعنی بعد از اون 11 زنجیره، بشمرید اون رو، 23 زنجیره، 11 زنجیره، 23 زنجیره، 11، 23، 11 تای آخر رو که بافتید ادامش میشه همون 13 تا زنجیره‌ای که زده بودید. خب به این صورت پس پیش برید. حالا هر چقدر که دوست دارید، یه 14 تا یا همون 13 تا زنجیره رو ابتدا میزنید، 11، 23، 11، 23، 11، 23 اون رو ادامه میدید. آخرین 11 تا زنجیره رو که زدید بعدش همون تعداد، حالا 13 یا 14 تا زنجیره که ابتدای رج زدید رو آخر بافت میزنید و شروع به بافتمون میکنیم. یه گره روی قلابمون میزنیم با رنگی که رنگ زمینه اصلی بافتمون هست که من اینجا کرم رو انتخاب کردم. شروع به بافت زنجیره میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 زنجیره ابتدای بافت زدم. بعد میام یه دستم روی زنجیره آخر، حالا 11 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 زنجیره زدم و در ادامه حالا 23 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. خب دوباره تکرار میکنم 11 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و در ادامه 23 11 23 اون رو ادامه میدم. خب به این صورت من 11 تا زنجیره بعدی رو که زدم اومدم در آخر 13 تا زنجیره هم اضافه تر زدم، چون من نمیخوام کارم خیلی فعلا بزرگ باشه، برای آموزش این تعداد زدم. خب پس یادتون باشه بعد از 11 تای آخر حتما باید همون 13 تا زنجیره‌ای که بود رو زده باشید. و در ادامه حالا اینجا میام یک زنجیره میزنم که میشه این قد کار. و حالا این یک زنجیره رو که زدیم رها میکنیم، میام از روی زنجیره بعدی شروع به بافت میکنیم، پایه متوسط میبافیم. روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه متوسط بافت میزنیم تا به آخرین دونه زنجیره‌ای که داریم. به این صورت خب روی هر پایه یک پایه متوسط میبافیم تا به آخر رج برسیم. خب به این صورت من روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه متوسط بافتم، به آخر رج که رسیدم یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم و با رنگ بعدی میایم از ابتدای بافت دوباره بافت رو شروع میکنیم. خب برای شروع رج دوم میخوایم بافت رو با رنگ بعدی شروع کنیم. ببینید ابتدای بافت این پایه متوسطی هست که بافته بودیم، این زنجیره‌ای هست که رها کردیم. من میام روی این زنجیره‌ای رو که رها کرده بودیم ابتدا یه گره روی قلاب میزنم. خب به این صورت روی این زنجیره یک بار دیگه بهتون نشون بدم، این گوشه میایم نخ رو وصلش میکنیم، اینجا یک زنجیره میزنیم، کار رو فیکسش میکنیم. حالا از روی اولین پایه متوسطی که داریم لوپ پشتی، این رو میدونیم که بافت پایه موزاییکی روی لوپ پشتی و لوپ جلویی هست. این رج روی لوپ پشتی هر کدوم از پایه ها میام یک پایه متوسط میبافم. نخهای اضافه رو هم میتونید همراه کنید تا در پایان کار تمیزتری بهتون بده. به این صورت خب لوپ پشتی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه به این صورت میبافیم و اون رو تکرار میکنیم تا به پایان رج برسیم. من برای اینکه آخر بافتم هم کار تمیزی داشته باشم میام نخ اضافه آخر رو هم به این صورت ما بین بافتم میگیرم، سعی کنید نکشید، کار کشیده نباشه و روی هر پایه یک پایه کوتاه رو ادامه میدم روی لوپ پشتی به این صورت و یک زنجیره میزنم، باز اینجا میام نخ رو کاتش میکنم. خب این پایان رج دوم بود. بله برای شروع رج سوم با رنگ اول کار رو ادامه میدیم. روی همون پایه‌ای که توی رج قبل اومدیم یک زنجیره زدیم بافت رو شروع کردیم، همونجا میام یک لوپش رو میگیرم و نخ رو اینجا میام وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم. حالا برای شروع رج سوم ما میایم روی لوپ جلویی باقی مونده از این پایه های همرنگش، از روی اولین پایه لوپ جلویی رو میگیریم، همون تعداد زنجیره‌ای که ابتدای رج زدیم. حالا اگه 13 تا بود 13 تا، اگه 14 تا بود 14 تا. برای من 13 تا بود. یک پایه بلند میبافم، 2 3 عذر میخوام 4 5 6 ادامه میدم. این رو 13 تا پایه بلند به این صورت میبافم، ادامه میدم 12 و 13 پایه بلند رو به این صورت بافت زدم. حالا در ادامه
میام روی رج قبلی لوپ پشتیش رو میگیرم. ببین درست از پایه بعد توی رج خردلی رنگ لوپ پشتی رو میگیرم، 5 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. ادامه میدم. پایه بعدی میام پایه زیرش یک پایه بلند میبافم. دوستان این اون 11 تا هستش که بافت زنجیره زده بودیم و ادامه میدم. از پایه بعد باز 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5 کوتاه بافتم. خب این اون 11 تا. حالا بافت رو ادامه میدم. از این به بعد 23 تا پایه بلند میبافم. پایه بعدی میام بافت زیرش رو میگیرم، لوپ جلویی، و شروع به بافت پایه بلند میکنم و 23 پایه بلند رو به این صورت بافت میزنم. خب به این صورت دوستان 23 تا پایه بلند توی لوپ جلویی که بافتم. از پایه بعدی باز میام 5 تا پایه کوتاه می بافم. لوپ پشتی 2 ادامه میدم. 3 4 و 5. پایه بعدی میام پایه زیرش یک پایه بلند می بافم و ادامه میدم. از پایه بعد 5 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 و 5. این 11 و میایم 23 تا پایه بلند میبافیم. دوباره همین الگو رو تکرار میکنیم تا به آخر. به آخر بافت هم که رسیدیم، درست مثل چیزی که ابتدای رج بافته بودیم، من 13 تا پایه ابتدای بافت داشتم. روی اون 13 تای آخر هم هر کدوم یک پایه بلند میبافم تا به آخر رج و یک زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم. برای شروع رج چهارم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. میایم از ابتدای بافتمون روی اون زنجیره‌ای که زده بودیم نخ رو اینجا وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنیم. حالا در ادامه بافت شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. از روی پایه بعدی لوپ پشتی رو میگیریم و بافت پایه کوتاه انجام میدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. روی اولین پای کوتاه هم یک پای کوتاه و 14. خب 14 تا پایه کوتاه که بافتم، حالا میام توی رج همرنگ از پایه بعدی لوپ جلویی رو میگیرم، 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بلند بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، از پایه بعد 4 پایه بلند. 1 2 3 و 4. از پایه بعدی یعنی روی پایه بعدی لوپ پشتیش رو میگیرم، شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 ادامه میدم بافت پای کوتاه ها رو تا روی اولین پای کوتاهی که اینجا هست. در کل 25 تا پایه کوتاه رو بافت میزنم و 25 می همونطور که گفتم روی پایه کوتاه میفته. خب به این صورت حالا از پایه بعدی الگو رو تکرار میکنم. 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بلند بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعد ادامه میدم. 4 پایه بلند. 1 2 3 و
4. این الگو به هر تعداد و هر اندازه‌ای که هست رو ادامه میدید و در آخر رج هم از پایه کوتاه لوپ پشتی شروع به بافت میکنیم روی هر کدوم از پایه ها که اینجا برای من میشه 14 تا پایه چون آخر بافتم هست. پایه کوتاه میبافیم به این صورت و یک زنجیره میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم. خب برای شروع رج پنجم با رنگ کرم از روی زنجیره ابتدایی بافت میایم توی رج قبل، نخ رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم. حالا با این رنگ ادامه میدیم از روی اولین پایه لوپ پشتی، ببینید توی لوپ جلویی بافت همرنگش رو میگیرم به این صورت و 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. از پایه بعدی لوپ پشتی 5 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5. ادامه میدم 6 تا پایه بلند. پایه بعد لوپ جلویی رج قبلش 6 پایه بلند. 1 ادامه میدم 2 3 4 5. ببینید ششمی روی پای کوتاه هست و 6. خب این میشه تا به اینجای بافتمون و بافت رو ادامه میدیم روی 4 تا پایه بعد لوپ پشتی هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 و 4. پایه بعد بافت همرنگش یک پایه بلند، ادامه میدم 4 پایه کوتاه روی پایه بلند ها در واقع میبافم به این صورت و از پایه بعدی توی رج همرنگ که پایه کوتاه هست 6 پایه بلند. الگو دوستان تکرار میشه. حالا 1 2 شکل بافتمون رو داریم تشکیل میدیم 3 4 5 و 6. حالا در ادامه بافت میایم از پایه بعد 5 تا پایه کوتاه میبافیم. لوپ پشتی 1 2 3 4 و 5. از پایه بعد بافت همرنگ لوپ جلویی 3 پایه بلند. 1 2 و 3. از پایه بعد لوپ پشتی 5 کوتاه. 1 2 3 4 و 5. باز از پایه بعد لوپ جلویی 6 پایه بلند. 1 تکرار میکنم 2 3 4 5 و 6. 4 پایه کوتاه لوپ پشتی بافت میزنم. پایه بعدی لوپ جلویی 1 پایه بلند و لوپ پشتی 4 پایه کوتاه می بافم. خب ببینید الگوی بافت حالا از اینجا تکرار میشه. الان درست این چیزی رو که اینجا بافتم اینجا تکرار کردم، پس از این به بعد بافت باید تکرار بشه هر اندازه که پایه دارید. خب به این صورت پس باید چیکار کنیم؟ حالا اینجا 6 تا دوباره پایه بلند ببافید. نگاه که بندازید به چیزی که بافتید خیلی راحت میتونید اون رو بافت بزنید. بله 6 پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4
5 و 6. چون برای من قسمت آخر بافتم هست، درست میشه مثل این چیزی که اینجا هست، چون آخر بافت من هست. میام ادامه میدم و 5 تا پایه کوتاه از پایه بعدی میبافم. 1 2 3 4 و 5 و در ادامه پایه های آخر 3 پایه بلند. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنیم، نخ رو کاتش میکنیم. همونطور که گفتم شما هر تعداد پایه‌ای که دارید این الگو باید تکرار بشه. ابتدا و آخر رج که همین شکل، این قسمت رو مدام هی شما میایید تکرارش میکنید. خب برای شروع رج ششم بافت رو شروع میکنیم. همونطور که گفتیم تا الان بافتیم، از ابتدای گوشه بافتمون نخ رو وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنیم و میایم این قسمت حالا روی 3 تا پایه بلندی که اینجا داریم پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3. حالا درون این باکسی که الان اینجا برای ما درست شده، پایه اول رج همرنگش، میام اولین پایه یک پایه میخوام بلند میبافم و 3 پایه کوتاه. 1 2 لوپ پشتی. پایه بلندها لوپ جلویی است، پایه کوتاها لوپ پشتی و پایه آخر این قسمت توی همین باکس یک پایه بلند میبافیم. پس شد 1 بلند 3 کوتاه 1 پایه بلند که این تکرار میشه توی هر کدوم از این قسمت ها. و از پایه بعدی لوپ پشتی 7 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 هفتمیش میشه روی اولین پایه کوتاه. 7. از پایه بعدی لوپ جلویی 2 پایه بلند. 1 و 2. از پایه کوتاه بعد 3 پایه کوتاه. 1 2 3. از پایه بعد 2 پایه بلند. 1 و 2. از پایه کوتاه بعدی لوپ پشتی 7 کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7. درون باکس حالا این الگو تکرار میشه، الگویی که میبافتیم. 1 پایه بلند، لوپ پشتی 3 پایه کوتاه و پایه بعدی 1 پایه بلند. 3 پایه کوتاه. الگو از ابتدای رج تکرار میشه. ببینید به این صورت. الان بافتی رو که درست از اینجا بافتیم، 3 پایه کوتاه بافتیم رو به همین صورت میایم تکرار میکنیم. میایم درون باکسمون 1 پایه روی اولین پایه 1 پایه بلند میبافیم، 3 پایه کوتاه و پایه بعد درون همون باکس 1 پایه بلند و به همین صورت ادامه میدیم. 7 پایه کوتاه میبافیم. همونطور که گفتم الگو دیگه تکرار هست. هر قسمتش رو که یادتون میره برگردید به چیزی که بافتید، خیلی راحت میتونید از روش بافت بزنید. هفتمی روی پایه کوتاه قرار میگیره و 2 پایه بلند، 3 پایه کوتاه که دومیش روی پایه بلند هست. از پایه بعدی 2 پایه بلند، 7 پایه کوتاه
به این صورت بافت میزنیم. چند تا شد؟ 2 4 6 بله و 7. باز درون باکسمون یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه و پایه آخر یک پایه بلند. این آخر رجممون هست و 3 پایه کوتاه، 1 2 لوپ پشتی نخم کشیده شد، 2 و 3. یک زنجیره نخ رو کات میکنیم. خب ببینید به این صورت هر تعداد پایه‌ای که دارید به همین روش اون رو کامل میکنید. برای شروع رج هفتم طبق الگو میایم نخ حلقه رو وصلش میکنیم و با یک زنجیره اون رو فیکس میکنیم. حالا بافت رو ادامه میدیم. 3 تا پایه بلند میبافیم. لوپ جلویی 1 2 و 3. به این صورت روی پایه بلند یک پایه کوتاه میبافیم، روی پایه همرنگش یک پایه بلند، از پایه بعد 3 پایه کوتاه که سومیش باز روی پایه بلند است، کوتاهی که روی پایه بلند بافته شده. پایه بعد لوپ جلویی 2 پایه بلند می بافیم، از پایه بعد لوپ پشتی 7 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 و 7. توی همرنگش 3 پایه بلند می بافیم، 1 2 و 3. ادامه میدیم از پایه بعد 7 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 و 7. 3 پایه دو پایه بلند می بافیم و 3 پایه کوتاه، 1 2 و 3. پایه آخر این باکس یک پایه بلند می بافیم، روی پایه یک پایه کوتاه، همرنگ 3 پایه بلند. الگو تکرار میشه. روی پایه بعد یک پایه کوتاه می بافیم، پایه اول باکس یک پایه بلند می بافیم و از ابتدای بافت ببینید دوستان، این درست چیزی هست که من اینجا بافتم. از ابتدای رج دیگه تکرار نمی کنم، ویدیو خیلی طولانی میشه. از ابتدای رج ادامه میدید بافتتون رو. 3 پایه کوتاه، 2 پایه بلند، 7 پایه کوتاه، 3 پایه بلند. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدید تا به آخر رج برسید. به این صورت به آخر رج که میرسیم 7 تا پایه کوتاه رو که بافتیم، 2 پایه بلند بافت میزنیم. ببینید درست مثل چیزی هستش که اینجا بافتیم و 3 پایه کوتاه می بافیم درون همون باکس. پایه آخرش یک پایه بلند می بافیم. ببینید الان اینجا هستیم، روی پایه بلند یک پایه کوتاه می بافیم و مثل ابتدای بافت 3 پایه بلند رو بافت میزنیم و به این صورت رج رو به پایان میرسونیم. 1 2 و پایه آخر که سومیش هست. یک زنجیره میزنیم، نخ رو کاتش میکنیم. خب این میشه پایان رج هفتممون.
برای شروع رجه هشتم با رنگ خردلی بافت رو ادامه میدم. از گوشه بافتم میام نخ رنگ جدید رو وصلش میکنم با یک زنجیره، اون رو فیکسش میکنم و روی 3 پایه بلندی که دارم هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. روی رجه همرنگ پایه بعدی لوپ جلویی یک پایه بلند می بافم. از پایه بعد لوپ پشتی 6 پایه کوتاه بافت میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. ششمی روی آخرین دوتایی هست. از روی اولین پایه همرنگ لوپ جلویی پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 و عذر میخوام 5 پایه ای بابا بلند. خب و از پایه بعدی 7 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 پایه جانمونه، 4 5 6 و 7 و از پایه بعد توی رجه همرنگ 5 پایه بلند می بافم. 1 2 اولیش روی کوتاهش بود، 3 4 و 5. از پایه بعدی لوپ پشتی 6 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 و 6. توی رجه همرنگ یک پایه بلند می بافم. به این صورت الگوی بافت از ابتدای رج. حالا اینجا میام دیگه تکرارش میکنم. 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3. یک پایه بلند و به همین روش این الگو رو ادامه میدم. همونطور که گفتم طبق چیزی که از ابتدای بافت بافتیم، الان دقیقاً ببینید این پایه بلندی که اینجا بافتیم پایه‌ای هست که اینجا بافته شده و در ادامه 6 تا پایه کوتاه روی همرنگ 5 پایه بلند، 7 پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. آخر رج که رسیدیم این قسمت یک پایه بلند بافته میشه و 3 پایه کوتاه زنجیره میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم. برای شروع رج نهم با رنگ کرم بافت رو ادامه میدیم. از روی اولین زنجیره‌ای که زده بودیم توی رج قبل نخ رو میایم وصلش میکنیم و بافت رو شروع میکنیم. روی اولین پایه بلند لوپ جلویی یک پایه بلند میبافیم. روی رج قبل هست منظورم. پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعد لوپ جلویی زیرش یک پایه بلند. پس شد یک بلند، یک کوتاه، یک پایه بلند و از روی پایه بعدی که این پایه بلند هست لوپ پشتی با پایه کوتاه می بافیم. 1 2 3 4 5 6 7 ادامه میدیم. 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه بافتم. در ادامه روی پایه بعدی پایه زیرش لوپ جلویی 3 پایه بلند. 1 توی همرنگ، 2 و 3 بافت رو ادامه میدم. پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه و از پایه بعد
لوپ جلویی 3 پایه بلند، 1 2 و 3. ادامه میدم 12 پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه که بافتم. روی پایه بعدی 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه بلند. خب به این صورت و ادامه بافت دوستان میشه از ابتدای رژ. ببینید ابتدای رژ ما 1 بلند 1 کوتاه 1 پایه بلند، الان 1 پایه بلند 1 کوتاه 1 پایه بلند و باید بافت رو ادامه بدیم. 12 تا پایه کوتاه طبق الگو از روی پایه بعد بافت میزنیم، یعنی همون جوری که از ابتدای رژ بافتیم. 1 2 12 تا پایه کوتاه رو میبافیم. به این صورت 12 تا رو که بافتیم، حالا باید این قسمت بافت رو ببافیم. پس میایم 3 تا پایه بلند میبافیم. همونطور که گفتم دیگه این الگو دوستان تکرار هستش. پایه بعدی 1 پایه کوتاه و 3 پایه بلند دیگه هم به همین صورت بافت میزنیم. خب الان ببینید کجای ما اینجا رو بافتیم. 3 پایه بلند دیگه بافتیم. دوباره ادامه میدیم. 12 تا پایه بلند که بافتیم، اینجا 12 پایه بلند بافته میشه تا اینجا. به آخر که رسیدیم درست مثل چیزی که ابتدای بافته بودیم رو بافت میزنیم. به این صورت 12 تا که کامل شد، حالا میایم روی پایه بعدی توی همرنگ 1 پایه بلند 1 پایه کوتاه و پایه آخر این قسمت هم 1 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره و به این صورت نخ رو کاتش میکنیم. این پایان رژ نهم هست دوستان. ببینید این شکل بافتمون هست که اون رو کامل میکنیم و در واقع میریم برای شروع رژ دهم. خب برای شروع رژ دهم از روی زنجیره ابتدای رژ قبل نخ رو میایم اینجا وصلش میکنیم و 1 زنجیره میزنیم. با رنگ خردلی بافت رو ادامه میدم. میام روی اولین پایه بلند 1 پایه کوتاه، پایه بعدی توی رژ همرنگش 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه کوتاه میبافم و حالا بافت رو ادامه میدم. این اولین پایه کوتاهی که بافتم، من شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. روی هر پایه یک کوتاه میبافم تا برسم روی این پایه کوتاهی که زیرش پایه بلند هست. پس 1 ادامه میدم، 2 3 4 5 6 7 8 پایه بعد 9 تا پایه کوتاه میبافم. پایه کوتاه نهم درست میشه زیرش اولین پایه بلند همرنگ. خب و بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه بعد بافت زیرش رو میگیرم، لوپ جلویی 2 پایه بلند، 1 و 2 ادامه میدم از پایه بعد 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه و پایه بعدی توی همرنگ لوپ جلویی 1 پایه بلند 5 پایه کوتاه رو بافت میزنم که 3 تاش روی پایه بلند هست، 2 تای دیگهش روی پایه کوتاه. خب به این صورت 5 تا پایه کوتاه هم اینجا بافتم و پایه بعد لوپ جلویی زیرش 2 پایه بلند، 1
و 2. به این صورت. و بافت رو حالا ادامه میدم. 9 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 پایه بلند میبافم. الگو از ابتدای رج دوستان دیگه تکرار میشه. پایه بعد یک پایه بلند میبافم توی همرنگ به این صورت و باز ادامه میدم. باید 9 تا پایه کوتاه ببافم. پس 1 که اولیش رو پایه بلنده، 2 3 4 5 6 7 8 و 9 پایه کوتاه بافتم. بعد میرسم به این 2 تا پایه بلند. پس میام روی پایه بعد لوپ جلویی بافت زیر 2 پایه بلند هم اینجا میبافم و حالا بافت رو ادامه میدم. باید 5 تا پایه کوتاه ببافیم. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه. پایه بعدی 1 پایه بلند و همینطور دیگه تکرار میکنیم دوستان. چیز خاص دیگه این الگو نداره. 5 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه. ببینید ما الان اینجاییم. این 5 تا پایه کوتاه رو بافتیم. دوباره میایم 2 تا پایه بلند میبافیم. پس اون رو ادامه میدیم. 2 پایه بلند، 9 پایه کوتاه میبافیم. 9 تا پایه کوتاه رو که اجازه بدید من این 2 تا پایه بلندش رو ببافم. 2 پایه بلند به این صورت. خب و 9 تا پایه کوتاه، 8 و 9. پایه بعدی لوپ زیریش رو میگیرم، میخوام لوپ جلویی پایه بعد رو میگیریم. 1 پایه بلند و پایه آخر رو هم 1 پایه کوتاه میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، نخ رو کات میکنیم. به این صورت رج 10 رو به این شکل ما به پایان رسوندیم. برای شروع رج 11 با رنگ کرم از گوشه بافت روی زنجیره رج قبل نخ رو وصلش میکنیم و اینجا شروع به بافت پای کوتاه باید کنیم. ما باید الگوی بافت 5 تا کوتاه است، ولی چون من ابتدای بافتم هست پس مجبورم اینجا 4 تا کوتاه ببافم. 1 2 چون گوشه بافتم کامل نیستش دیگه، 3 و 4 پایه کوتاه میبافم و در ادامه از پایه بعد لوپ زیری 2 پایه بلند، لوپ جلوی 1 و 2 و ادامه میدم. از روی پایه بعدی 7 تا پایه کوتاه بافت میزنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه که بافتم 3 پایه بلند می بافم. خب 1 2 و 3 ادامه میدم. 5 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5 3 پایه بلند، 5 کوتاه، 3 پایه بلند به این صورت و 7 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3
4 5 6 و 7 پایه کوتاه که بافتم، بافت رو ادامه میدم از روی پایه بعدی لوپ جلویی 2 پایه بلند بافت میزنم و 5 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. ببینید به این صورت. این الان ابتدای بافتمون هست. خب ما از اینجا به بعد رو تکرار میکنیم، یعنی باید بیایم اینجا حالا 2 تا پایه بلند ببافیم. پس 2 پایه بلند، 7 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. 3 پایه، پس 7 پایه کوتاه بافتم. حالا 3 پایه بلند می بافم. 1 2 و 3 5 پایه کوتاه و به همین روش 1 2 3 4 و پایه بعدی 5. خب 5 تا پایه کوتاه بافتیم. باز میایم ببینید دقیقا دوستان اینجا هستیم الان. ما ببینید 3 پایه بلند میبافیم و ادامش میدیم. 1 2 و 3. بعد از اینکه 3 پایه بلند بافتیم حالا باید 7 تا پایه کوتاه ببافیم. کجاییم؟ اینجا. خب این 3 تا رو بافتیم. 7 پایه کوتاه بافت میزنیم، 2 پایه بلند و 5 پایه کوتاه. ببینید 7 پایه کوتاه بافتم، بعدش 2 تا پایه بلند و تا آخر رنج. حالا من 4 تا پایه کوتاه چون اون سمت داشتم، این سمت هم به همون صورت پایه های کوتاه رو توی آخر رنج هر تعداد که هست بافت میزنم و یک زنجیره میزنیم. نخ رو کاتش میکنم. خب این میشه پایان رج 11. برای شروع رج 12 بافت رو از گوشه کارمون شروع میکنیم. یک زنجیره نخ رو اینجا فیکسش میکنیم و میام روی پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم. اینجا دوستان همونطور که تو رج قبل هم گفتم، چون گوشه کار ما کامل نیست و ناقصی داره، پس ما ممکنه بافت گوشمون تعداد دونه هامون متفاوت باشه با اون چیزی که توی رج میبافیم. خب گوشه اول کار و آخر کار ممکنه تعداد پایه ها به صورتی که توی وسط بافت بافته میشه اون الگو تکرار نشه براش، به این صورت که 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه. در صورتی که منظورم این هست که ما وقتی اینجا میخوایم این رو ببافیم، اینجا 5 تا پایه داریم، باید 3 کوتاه بافته بشه، ولی اینجا ابتدای بافت ما 4 تا پایه کوتاه داریم، پس ما 2 تا پایه کوتاه میبافیم، 1 بلند 2 کوتاه، پایه بعدیش میشه 1 پایه بلند. امیدوارم متوجه شده باشید منظورم رو. خب و از روی پایه بعد 3 کوتاه می بافم. 1 2. شما ملاک الگوی اصلی بافت رو از این به بعد قرار بدید. توی بافت باز توضیح میدم. 3 پایه کوتاه، از پایه بعدی لوپ جلویی 4 پایه بلند. 1 2 3 و 4. ببینید چهارمی درست قبل از این پایه بلندهای همرنگش هست. از روی پایه بعدی 5 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5. حالا توی این باکس که می رسیم، پایه اول
توی همرنگ 1 پایه بلند می بافیم، 3 پایه کوتاه. پایه آخر این باکس باز هم میایم 1 پایه بلند می بافیم. پس چی شد توی باکسمون؟ 1 بلند، 3 کوتاه، 1 پایه بلند. از پایه بعدی 5 پایه کوتاه می بافیم. 1 2 3 4 و 5. حالا از پایه بعد توی رج همرنگش 4 پایه بلند می بافیم. 1 2 3 و 4. از پایه بعدی که از کوتاه شروع میشه 3 پایه کوتاه می بافیم. خب به این صورت. بعدی که اولین پایه باکس هست 1 پایه بلند، پایه بعدی 1 پایه کوتاه، پایه آخر این باکس 1 پایه بلند شد. 1 بلند، 1 کوتاه، 1 بلند و 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه می بافم. پایه بعد توی رج همرنگش 1 پایه بلند می بافم. ببینید شکل بافت رو. الان درست دارم بافت رو از اینجا دوستان من تکرارش میکنم. از این قسمت تکرار ابتدای رج هست، یعنی باید بیام 5 تا پایه کوتاه ببافم. پس از روی پایه بعدی شروع میکنم. 1 2 3 4 و 5 pایه کوتاه، 3 پایه بلند و 3 پایه کوتاه میبافم. میرسم دوباره به باکسی که اینجا داشتم، یعنی بافت اینجا رو باید تکرار کنم. پس 1 پایه بلند میبافم، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند. خب ببینید درست بافته اینجاست و دوباره 3 پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3. 3 پایه بلند بافت میزنم، 1 2 و 3 و در ادامه 5 پایه کوتاه می بافم، 1 2 3 4 و 5. روی پایه بعدی که پایه همرنگش هست 1 پایه بلند می بافم، 2 پایه کوتاه می بافم و پایه بعدی که پایه باکس هست 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه کوتاه و روی پایه آخر 1 پایه بلند می بافم. به این صورت 1 زنجیره می زنم، نخ رو اینجا کاتش می کنم. خب این میشه شکل بافتمون در پایان رج 13. خب برای شروع رج 14 با رنگ خردلی از گوشه بافتمون طبق الگو نخ رو وصلش میکنیم، 1 زنجیره فیکسش میکنیم. حالا میام روی پایه بعدی 1 پایه کوتاه میبافم، پایه بعد لوپ جلویش 1 پایه بلند میبافم، از پایه بعد 2 پایه کوتاه، 1 و 2. روی پایه کوتاه بعد لوپ جلوی پایه زیرش توی همرنگ 1 پایه بلند می بافم و در ادامه بافت از روی پایه بعد حالا 9 پایه کوتاه می بافم، 1 2 3 4 5 6 7 8
و 9. روی پایه بعدی لوپ جلویی یک پایه بلند می بافم و از پایه بعد 3 کوتاه. 1 2 3. پایه بعدی یک پایه بلند، ببینید شکل بافت رو، و ادامه میدم 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3. پایه بعدی یک پایه بلند به این صورت. و حالا ادامه میدم بافت رو 9 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. پایه بعدی لوپ جلویی تو همرنگ یک پایه بلند، ادامه میدم 2 پایه کوتاه، یک پایه بلند توی باکس هست و 2 پایه کوتاه می بافم، یک پایه بلند. تکرار از ابتدای رج هست دوستان. درست بافتمون رو داریم از ابتدای رج تکرار میکنیم مثل چیزی که بافتیم. یعنی اینجا الان باید 9 پایه کوتاه ببافیم. 1 2 3. به این صورت 9 کوتاه رو پس میبافیم. به این صورت 9 کوتاه که بافته شد، پایه بعدیش یک پایه بلند بافت میزنیم. همونطور که گفتم دوستان تکرار هست. و در ادامه 3 پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه بلند، باز 3 پایه کوتاه، پایه بعدیش میشه یک پایه بلند و باز بافت رو ادامه میدم. از روی پایه بعد 9 پایه کوتاه میبافم، یک پایه بلند، 2 پایه کوتاه بافت میزنم. خب به این صورت 9 پایه کوتاه رو که بافتم، پایه بعدیش یک پایه بلند ادامه میدم، 2 پایه کوتاه دیگه آخر بافت هست این رج. پایه بعدیش میشه یک پایه بلند می بافم، پایه بعد که پایه آخر بر من هست یک پایه کوتاه، یک زنجیره و نخ رو کاتش میکنم. به این صورت میشه پایان رج 14مون. خب برای شروع رج 15 با رنگ کرم بافت رو ادامه میدیم. از روی زنجیره ابتدایی رج میایم نخ رو وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنیم. میایم روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافیم. همونطور که گفتم گوشه کار چون ناقص هست میتونه متفاوت بافته بشه. یک پایه بلند اینجا میبافم و پایه 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه بافت میزنم. 1 و 2. پایه بعدیش لوپ جلویی یک پایه بلند می بافم، ادامه میدم یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، پایه بلند می بافم. حالا اینجا دوستان یک پایه رو من اینجا رها می کنم، میام از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه می کنم. 1 2 3 4 پایه کوتاه بافتم. روی 3 تا پایه بعد لوپ جلویی هر کدوم توی رج قبل 3 پایه بلند می بافم. به این صورت ادامه میدم. از روی پایه بعد 3 پایه کوتاه می بافم
یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، بعدیش یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه. به این صورت در میاد شکل بافتمون. و باز میام روی 3 تا پایه بعد که توی رج قبل داشتیم، 3 پایه دو رج قبل، 3 پایه بلند میبافم لوپ جلویی. خب به این صورت. و باز اینجا یک پایه رها میشه، میام روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 3 و 4 ادامه میدم. یک پایه بلند، 2 پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، 2 پایه کوتاه می بافم. دوستان تکرار هست بافت. یک پایه بلند، ببینید بافت رو درست داریم. از این قسمت ما تکرار میکنیم. اینجا باز یک پایه رها میشه، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. به این صورت روی 3 تا پایه بعد لوپ جلویی 3 پایه بلند. خب به این صورت ببینید شکل بافت رو. اینجاها رو دقت داشته باشید. قبل از وارد شدن به این قسمت ها یک پایه اینجا رها میشه، این 3 پایه رو که بافتیم باز یک پایه اینجا رها میشه. اینجا هم به همون صورت، اینجا هم به این 3 تا پایه رو که بافتیم یک پایه رها میشه و به همین شکل که میبینید این الگو باید ادامه پیدا کنه. و در ادامه 3 پایه کوتاه میبافیم. پایه بعدیش یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه بافت میزنیم و 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند لوپ جلویی. به این صورت باز اینجا یک پایه رها میشه، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه لوپ پشتی بافت میزنیم. پایه بعدی یک پایه بلند، 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، بعدیش یک پایه بلند، بعدی یک پایه کوتاه و پایه آخرش میشه یک پایه بلند که اینجا برای من دیگه آخر رجم هست. به این صورت یک زنجیره و نخ رو کاتش میکنه. خب به این صورت در میاد شکل بافتمون در پایان رج 15. برای شروع رج 16 از روی گوشه بافتمون روی زنجیره نخ رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم. اینجا چون گوشه بافت هست و کامل نیست تعداد پایه ها، پس من میام کلا این قسمت رو پایه کوتاه میبافم، 4 پایه کوتاه میبافم و پایه بعدی رو میام یک پایه بلند اینجا بافت میزنم. خب شما اگه میخواین تکرار رج داشته باشید از این قسمت به بعد رو تکرار رج داشته باشید. و در ادامه بافتم حالا 2 تا پایه کوتاه میبافم و روی 4 تا پایه بلندی که داریم ببینید یک پایهش پایه‌ای بود که تو رج قبل رها شده. خب پس اینجا ما نباید روی اون بافت بزنیم، از پایه بعدیش همون 4 پایه
بلند رو بافت میزنیم. اینجا رو دقت کنید. یک پایه بود که توی رج قبل رها کردیم. 2 3 و 4 به این صورت. حالا از روی این 3 تا پایه بلند بافت رو شروع میکنیم و 5 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه. پایه بعدی 1 پایه بلند، 3 پایه کوتاه. 1 پایه بلند، 5 پایه کوتاه. بافت میزنیم. و حالا روی این پایه ها باید 4 تا پایه بلند ببافیم. دقت کنیم 1 2 3 4. پایه اولش پایه‌ای هست که رها شده بود توی رج قبل، پس به اون کار ندارم. میام از پایه بعدش 4 پایه بلند هم اینجا میبافم. 2 پایه کوتاه. الگو تکرار میشه دوستان. 1 پایه بلند، 3 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 2 پایه کوتاه، 4 پایه بلند که پایه اول رها میشه. از پایه بعد 4 پایه بلند رو بافت میزنیم. همونطور که گفتم الگو تکرار هست. ببینید شکل بافت رو به این صورت. خب و حالا بافت رو باید ادامه بدیم. درست بافت رو الان اینجای بافت هستیم دوستان. خب این 4 تا پایه بلند رو بافتیم. در ادامه باید 5 تا پایه کوتاه ببافیم که از روی این 3 تایی ها شروع میشه. 3 پایه بلندی که بافته بودیم. یه تیکش رو هم میگیرم تا راحت تر ببافید. 1 همونطور که گفتم 5 تا پایه کوتاه هم اینجا میبافیم و در ادامه 1 پایه بلند، 3 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 5 پایه کوتاه. بافت میزنیم. 4 و 5. ادامه میدیم 4 پایه بلند که پایه اولش رها شده هست. به این صورت لوپ جلویی و 4. 2 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 3 پایه کوتاه و به همین صورت الگوی بافت رو هر اندازه که پایه دارید به همین شکل کامل میکنید. 1 زنجیره نخ رو اینجا کاتش میکنیم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست در پایان رج 16 هم. برای شروع رج 17 هم با رنگ کرم از زنجیره کنار بافت نخ رو میایم وصلش میکنیم. 1 زنجیره میزنیم. اینجا شروع به بافت میکنیم. 5 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و 5. در ادامه 2 پایه بلند می بافیم. 1 و 2. حالا 6 تا پایه کوتاه بافت می زنیم. 1 از روی پایه بلند تا شروع میشه. 2 3 4
5 و 6. حالا از پایه بعد ببینید میشه پایه کوتاهی که این سومین پایه بلند، یعنی 3 پایه بلند اینجا میبافیم. 1 2 و 3. از پایه بعد 5 پایه کوتاه میبافیم. 1 ادامه میدیم، 2 3 4 و 5 پایه کوتاه که بافتیم. حالا باز از پایه بعدی لوپ جلویی 3 پایه بلند می بافیم. 1 2 و 3. از پایه بعد 6 پایه کوتاه می بافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 2 پایه بلند بافت میزنیم و 5 پایه کوتاه می بافیم. 1 2 3 4 و 5. 2 پایه بلند. الگو از ابتدای رج حالا داره تکرار میشه دوستان. ببینید درست اینجای بافت الان هستیم. از ابتدای رج همونطور که گفتم بافت رو باید ادامه بدیم. 2 تا پایه بلند رو که بافتیم، حالا مثل چیزی که اینجا بافتیم بله 6 تا پایه کوتاه می بافیم. نگاه کنید به چیزی که بافته شده، راحت میتونید بافت بزنید. 3 یا اینکه ویدیو رو عقب بزنید دوباره ادامه بدید. 4 5 و 6. حالا 3 پایه بلند می بافیم به این صورت. 5 پایه کوتاه. 1 2 3 4 و 5. 3 پایه بلند بافت میزنیم و باز 6 تا پایه کوتاه تکرار میشه به این صورت. ادامه میدیم بافت رو. در ادامه 2 پایه بلند می بافیم به این شکل و تا پایان رج میریم برای پایه کوتاه که قاعدتا باید 5 تا پایه کوتاه باشه و به همین صورت که دیگه برای من آخر رج هست و هر تعداد پایه کوتاهی که دارم. یک زنجیره و کاتش میکنیم به این صورت. خب به این شکل میشه پایان رج 17. برای شروع رج 18 با رنگ خردلی بافت رو ادامه میدیم. نخ رو وصل میکنیم از گوشه بافت، یک زنجیره میزنیم و حالا میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. پایه بعد لوپ جلویش 1 پایه بلند. از پایه بعدی 8 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 2 تا پایه بعد هر کدوم عذر میخوام توی همرنگش 2 پایه بلند میبافم به این صورت و از پایه بعدی 5 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. پایه بعدی 1 پایه بلند 5 پایه کوتاه بافت میزنم.
به این صورت و 5. 2 پایه بلند می بافم توی هم رنگ. شکل بافتمون هست. 8 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. به این صورت 8 تا پایه کوتاه رو که بافتیم، پایه بعدی 1 پایه بلند می بافیم. باز تکرار می کنیم 8 تا از پایه بعدی 8 پایه کوتاه می بافیم. دقت کنید که پایه ها رو جابجا نشه. 2 و از ابتدای رج تکرار هست. 5 6 7 و 8. ببینید دوستان کجای کاریم؟ ما الان اینجاییم. این 8 تا رو بافتیم از ابتدای رج. این 8 تا رو که بافتیم، حالا باید این 2 تا پایه بلند رو ببافیم و به همین ترتیب تکرارش میکنیم. 2 پایه بلند بافت میزنیم. 5 پایه کوتاه میبافیم و به همین روش کامل میکنیم. بعدیش میشه 1 پایه بلند و باز 5 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و 5. 2 پایه کوتاه بافت میزنیم. 1 و 2. ببینید حالا اینجا باز میایم 8 تا پایه کوتاه میبافیم. 8 تا پایه کوتاه توی آخر بافتم. پایه آخر برای من 1 پایه بلند میده بهم. پس 1 پایه بلند هم اینجا میبافم. 1 زنجیره میزنم. نخ رو کاتش میکنم و به این ترتیب رج رو به پایان میرسونم. به این صورت میشه پایان رج 18. برای شروع رج 19 با رنگ کرم نخ رو طبق الگو وصلش میکنیم. 1 زنجیره میزنیم. حالا میام روی پایه بعدیش 1 پایه کوتاه میبافم. پایه بعد 1 پایه بلند میبافم. پایه بعدی 1 پایه کوتاه. پایه بعد 1 پایه بلند و از روی پایه بعد ادامه میدم. 11 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 ادامه میدم. 5 6 7 8 9 10 و 11 پایه کوتاه. حالا از پایه بعدی ببینید میشه پایه سوم از این بلندها. لوپ جلویی 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. پایه بعد لوپ پشتی 1 کوتاه میبافم. ادامه میدم. از پایه بعد 3 پایه بلند بافت میزنم. 1 2 و 3. از پایه بعد 11 کوتاه. 1 2 10 و 11. پایه بعدیش 1 پایه بلند می بافم. پایه بعد 1 پایه کوتاه. بعدیش 1 پایه بلند. ببینید دوستان ما اینجا هستیم. از ابتدایی رج بافت رو باید تکرارش کنیم. خب حالا میام از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم.
همونطور که گفتم از ابتدای رج تکرار هست. الان باید این 11 تا پای کوتاه رو بافت بزنم. به این صورت 11 تا پای کوتاه که بافتم میام روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. خب ببینید اینجا بودیم الان 3 پایه بلند که بافتم، پایه بعدیش میشه یک پایه کوتاه و باز باید 3 پایه بلند رو بافت بزنم. همونطور که گفتم نگاه کنید به قسمت های بافته شده، خیلی راحت میتونید کار رو در بیارید. 3 پایه بلند که بافتیم، حالا در ادامه میایم 11 تا پایه کوتاه رو بافت میزنیم. به این صورت 11 تا آخر رو که بافتم، پایه بعدیش رو میام یک پایه بلند میبافم و پایه آخر من یک پایه کوتاه بافته میشه. یک زنجیره نخ رو کات میکنیم. به این صورت میشه شکل بافتمون در پایان رج 19 هم. خب برای شروع رج 20 با رنگ خردلی بافت رو شروع میکنیم. از گوشه بافتمون نخ رو وصلش میکنیم، یک زنجیره فیکسش میکنیم. میام روی پایه بعدیش یک پایه بلند میبافم، 3 پایه کوتاه بافت میزنم، 2 و 3. ادامه میدم. پایه بعدیش میخوام یک پایه بلند میبافم و از پایه بعد 5 پایه کوتاه رو بافت میزنم. 1 2 3 4 و 5. از پایه بعدی 5 پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 و 5. به این صورت و بافت رو ادامه میدم. حالا 7 تا پایه کوتاه می بافم. از روی اولین پایه بلند شروع میشه. 1 2 3 4 5 6 و 7. 5 پایه بلند می بافم. 1 ادامه میدم. 2 3 4 و 5. پایه بعدیش یک پایه بله بلند بافته میشه. عذر میخوام. 2 3 4 5. بله از پایه بعدی میام پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. به این صورت و پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. الگو دوستان ببینید به این صورت از ابتدای رج الگومون داره تکرار میشه. یک پایه بلند رو که بافتیم، حالا باید اینجا 3 پایه کوتاه بافت بزنیم. پس نگاه میکنید به چیزی که بافتیم و اون رو تکرار میکنید. 1 2 3 پایه کوتاه، پایه بعدی یک پایه بلند، 5 پایه کوتاه، 2 3 4 و 5. به این صورت 5 پایه کوتاه که بافتیم، باز میایم ادامه میدیم و باید 5 تا پایه بلند رو بافت بزنیم. شروع به بافت میکنیم. 5 تا پایه بلند. ببینید کجای بافت هستیم الان. اینجاییم. ما میایم اینجا 5 تا پایه بلند رو میبافیم. در ادامه 7 پایه کوتاه، 5 پایه بلند، 5 پایه کوتاه، یک پایه بلند. به این صورت طبق چیزی که اینجا گفته شد ادامه رو کاملش میکنیم.
به این صورت من الگو رو کامل کردم. 5 تا پای کوتاه رو بافتم. پایه بعدیش میشه 1 پایه بلند و حالا باید 3 تا پایه کوتاه ببافم که حالا من این تعداد پایه رو ندارم، آخر بافتم هست. به همین صورت اون رو کامل میکنم. 3 پایه کوتاه که نداشتم، من 2 تا داشتم. 3 پایه کوتاه دوباره اینجا تکرار میشه، 1 پایه بلند. 1 زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم به این صورت. این شکل بافتمون هست در پایان رجع 20. برای شروع رجع 21 با رنگ کرم بافت رو ادامه میدیم. طبق الگو نخ رو وصلش میکنیم، 1 زنجیره میزنیم. میام روی پایه بعدی که برای من پایه بلند هست 1 پایه کوتاه میبافم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم توی رجع همرنگ. به این صورت پایه بعدی 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه بلند. 2 پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه می بافم. 1 و 2. 2 پایه بلند می بافم. 7 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. ادامه میدم. 3 پایه بلند می بافم. 1 2 و 3. باز 7 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت 2 پایه بلند می بافم. 1 و 2. 2 پایه کوتاه بافت میزنم و 1 پایه بلند می بافم و پایه بعدیش 1 پایه کوتاه می بافم. در ادامه روی همرنگ لوپ جلویی 3 پایه بلند رو بافت میزنم. 2 و 3. خب دوستان ببینید بافت اینجا الان. درست از جایی که شروع کردیم این الگو باید از این به بعد تکرار بشه. 3 پایه بلند که بافتیم حالا باید اینجا 1 پایه کوتاه ببافیم. 1 کوتاه، 1 پایه بلند، 2 پایه کوتاه، 2 پایه بلند و ادامه میدم. ببینید اینجا رو بافتم. 2 پایه بلند که بافتم حالا میام اینجا 7 تا پایه کوتاه بافت میزنم. به این صورت 7 تا پایه کوتاه رو که بافتم حالا 3 پایه بلند می بافم. 1 2 و 3. به این شکل ادامه میدم. باز 7 تا پایه کوتاه می بافم. از پایه بعد 1 2 3 4 5 6 و 7. ببینید اینجاییم. الان این 7 تا رو که بافتیم حالا باید 2 تا پایه بلند ببافیم. پس 2 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم. 2 پایه کوتاه بافت میزنیم. پایه بعدیش 1 پایه بلند میبافیم. بله اینجا و در ادامه 1 پایه کوتاه
و 3 پایه بلند. حالا هر تعداد پایه‌ای که آخر رجتون دارید که اینجا برای من 2 پایه بلند هست. یک زنجیره، نخ رو اینجا کاتش میکنیم. خب ببینید به این صورت این شکل بافتمون هست در پایان رجه 21. برای شروع رجه 22 با رنگ خردلی بافت رو ادامه میدیم. نخ رو وصل میکنیم، یک زنجیره میزنیم. در ادامه میایم 4 پایه کوتاه میبافیم. قاعدتا باید 7 تا کوتاه بافته شده باشه، ولی برای من چون اینجا پایه هم کمه. 2 3 حالا توضیح میدم متوجه میشید. 4 پایه کوتاه بافتم. پایه بعدیش میشه 1 پایه بلند و در ادامه 2 پایه کوتاه میبافم. 1 و 2 1 پایه بلند میبافم به این صورت. حالا از روی اولین این 2 تا پایه بلند تا پایه اولش شروع به باف میکنم. 7 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه که بافتم و در ادامه 2 پایه بلند می بافم. 1 و 2. روی 3 پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه، یعنی 3 پایه کوتاه می بافم. از پایه بعد 2 پایه بلند می بافم و 7 پایه کوتاه رو تکرارش می کنم. 1 2 3 4 5 6 7 پایه کوتاه. پایه بعدیش 1 پایه بلند، 2 پایه کوتاه، 1 پایه بلند و 3 پایه کوتاه باز می بافم. پایه بعدیش میشه 1 پایه بلند. ببینید دوستان بافت رو این 3 تا پایه کوتاه رو بافتم. الان اینجا 1 پایه بلند که بافتم، حالا باید 2 تا پایه کوتاه ببافم. 1 و 2. پایه بعدیش میشه 1 پایه بلند. ببینید الگو درست از اینجا تکرار میشه، یعنی باید بیایم دوباره اینجا 7 تا پایه کوتاه رو بافت بزنیم. به این صورت 7 تا پایه کوتاه بافتم. در ادامه 2 پایه بلند می بافم و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 کوتاه به این صورت و به همین شکل این الگو تکرار میشه. دوستان ببینید الان من اینجا رو بافتم، دقیقا اینجاست. باید در ادامه 2 پایه بلند ببافم و 7 پایه کوتاه اون رو می بافم. خب به این صورت دوستان 2 پایه بلند بافتم، 7 تا پایه کوتاه هم ادامش بافتم. پایه بعدیش رو 1 پایه بلند می بافم و از پایه بعد 2 پایه کوتاه بافت میزنم. پایه بعدیش میشه 1 پایه بلند و از پایه بعد باید 3 پایه کوتاه ببافم که حالا هر تعداد پایه‌ای که دارید، برای من 2 تا هست. پایه کوتاهاش رو هم میبافم، 1 زنجیره میزنم و کاتش میکنم نخ رو. خب ببینید دوستان به این صورت شد شکل بافتمون در پایان رجه 22. برای شروع رجه 23 با رنگ کرم بافت رو ادامه میدیم. از گوشه بافت نخ رو وصل میکنیم، 1 زنجیره میزنیم و میام روی پایه بعدی 1 پایه کوتاه میبافم
و روی 3 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، یعنی 3 تا پایه بلند می بافم به این صورت. و از پایه بعد 5 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5. از پایه بعد 6 پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6 به این صورت. و از پایه بعدی 5 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه که بافتم. ببینید دوستان درست کار از ابتدای رشت تکرار میشه. ما 5 تا پایه کوتاه رو که بافتیم درست همین چیزی است که اینجاست، یعنی باید 3 تا پایه بلند رو اینجا بافت بزنیم و اون رو تکرارش میکنیم. پس 1 2 و 3 پایه بلند به این صورت که بافتم. 5 پایه کوتاه تکرار میکنم. 1 2 3 4 و 5 و ادامه میدم. 6 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 پایه بلند میبافم. ببینیم کجای بافت هستیم. درست اینجای الان این 6 تا پایه بلند رو که بافتیم، حالا باید بیایم اینجا 3 پایه کوتاه ببافیم. 1 2 و 3 پایه بعدیش میشه پایه وسطی این ستایی ها. 1 پایه بلند میبافم. 3 پایه کوتاه بافت میزنم. ببینید اینجا هم الان 3 پایه کوتاه رو که بافتم، باز باید بیام 6 پایه بلند ببافم و 5 پایه کوتاه. به این صورت من 6 تا پایه بلند دیگر رو هم تکرار کردم و در ادامه 5 پایه کوتاه می بافم. 2 3 که برای من پایان رجم هست. 4 و 5 و در ادامه حالا باید 3 تا پایه بلند ببافیم که برای من انتهای رج هست. هر تعداد که پایه داریم 1 زنجیره میزنیم و کاتش میکنیم به این صورت. خب این رج رو هم به پایان رسوندیم. پایان رج 23 مون هست. خب برای شروع رج 24 میایم نخ رو ابتدا وصلش میکنیم با رنگ خردلی. 1 زنجیره میزنیم. دوستان ما از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم تا برسیم به این قسمت که 4 تا پایه کوتاه داشتیم. خب هر تعداد پایه کوتاه که دارید اینجا بافت میزنید. ممکنه متفاوت باشه با پایه های من. 1 2 3 4 به همین ترتیب. خب پس بافت پایه کوتاه ها رو به این صورت ادامه میدیم تا برسیم به این قسمت. خب به این شکل ببینید من پایه کوتاه ها رو بافتم تا رسیدم. خب به این قسمت که رسیدم حالا میام از قبل از این پایه بلند تا این زیر پایه میگیرم توی همرنگش. 4 پایه بلند میبافم. 1 2 3 و پایه بعدی 4. پایه بعد 1 پایه کوتاه میبافم. باز میام توی همرنگ 4 پایه بلند میبافم. 1 2 3 یه دونه از کنارش میگیرم و 4. خب به این صورت
حالا در ادامه میام روی هر کدوم 25 تا پایه کوتاه میبافم تا برسم به قسمت دیگه بافت. پس از پایه بعدی روی هر پایه یک پایه کوتاه که میشه این قسمت 25 پایه کوتاه هست. خب به این صورت اون رو میبافم. اینجا که رسیدم 4 پایه بلند، این درست چیزی که بافتم، 4 پایه بلند یک کوتاه 4 پایه بلند. خب دوستان ببینید به همین صورت پایه کوتاه ها رو که بافتم به این قسمت که رسیدم باز 4 پایه بلند، یک پایه کوتاه 4 پایه بلند و تا آخر بافت یک پایه، هر پایه یک پایه کوتاه بافتم، درست مثل چیزی که تکرار کردیم. برای شروع رج 25 میایم یک از گوشه بافت با رنگ کرم نخ رو وصلش میکنیم. حالا از روی پایه بعدی ما میایم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم تا برسیم به این قسمت بافتمون روی پایه بلند هایی که بافته بودیم. خب به این شکل روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم تا به این قسمت برسیم. به این صورت روی هر پایه یک پایه بلند که بافتیم روی این 4 تا پایه کوتاهی که داریم لوپ پشتی هر پایه رو میگیریم و روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم، یعنی 4 پایه کوتاه، پایه بعدی یک پایه بلند، باز 4 پایه کوتاه، لوپ پشتی و از پایه بعدی لوپ جلوی هر پایه توی رج همرنگ یک پایه بلند میبافیم و این الگو رو ادامه میدیم هر اندازه که حالا الگوی کارتون هست. خب به این صورت ادامه میدیم به این قسمت که رسیدیم 4 پایه کوتاه، یک پایه بلند، 4 پایه کوتاه و تا پایان رج یک پایه کوتاه میبافیم. خب دوستان ما الگوی بافتمون به همین شکل هست و پترنمون به پایان رسیده. برای اینکه شکل ابتدای بافتمون رو داشته باشه کارمون، ما اومده بودیم یک رج رو پایه متوسط بافتیم دیگه. میتونید باز هم نخ رو وصلش کنید، یک رج رو با پایه متوسط برید. 2 تا زنجیره میزنم، گندمی رو کامل میگیرم و میام روی هر پایه یک پایه متوسط بافت میزنم. به این صورت تا هم کارمون ارزش یه خورده بیشتر میشه و اینکه بالا پایین کارمون هم شبیه هم میشه. این قسمت رو به همین صورت روی هر پایه یک پایه متوسط بافت میزنیم. خب عزیزان این هم از پایان آموزش بسیار جذاب و زیبا بافت موزاییکیمون که بسیار کار زیبایی هستش. ببافید در کارهای مختلف، الان مناسب فصل است، میتونید حتی به عنوان شال گردن هم از اون استفاده کنید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. با عشق ببافید و تا آموزش بعدی خدا نگهدارتون.